سلام دوستان. در این قسمت افزونی طراحی کردم برای سینک CRM با واتساپ به این اکانت سینک شده و این اکانتی که لاگین کردم اکانت خودمه و قراره این سینک رو با هم دیگه تست کنیم. یک یوزر تو CRM ساختم به شماره خودم و الان میریم تو قسمت پیام‌های واتساپ و پیامو شروع می‌کنیم. مثلا الان من میخوام به کسی که اکانت واتساپش سینک شده پیام بدم. چون این عمل در پستنه و وبهوک انجام میشه و باید این پیام به سامانه واسط ارسال بشه از طریق واتساپ. بعد اون سامانه واسط وبهوک ما رو فراخوانی کنه تا پیام به سمت ما بیاد. ببین پیام اومد. حالا من بازش میکنم و اینکه اگر افزونه نوتیفیکیشن ما هم تهیه کنید هم میتونید تنظیم کنید به محض اینکه پیام اومد یک نوتیفیکیشن هم اینجا به شما نشون بده که هیچ پیامی از دست ندید. این همزمان همون پیام رو برای شما ارسال میکنه. و اینا به صورت چت به صورت چپ و راست مرتب میچینه و یک جلوه بهتری برای مشاهده و کار با CRM بهتون میده. حالا تا این پیام میاد اینجا من بگم که خودکار در پس زمینه مشتری و اگر تو سیستم ثبت شده باشه شناسایی میکنه و این فیلد رو کاستومر رو پر میکنه. این پیام دوم اومد. این ما برای اتصال واتساپ به CRM از API های وال مسیج استفاده کردیم. حالا شرکت خوبیه، شما میتونید استفاده کنید. اگر شرکت دیگه ای مد نظرتون باشه ما قابلیتون رو داریم که براتون پیاده سازی کنیم. اگر نیاز به این محصولات واتساپ یا قسمت نوت تو چت یا نوتیفیکیشن داشتید با من در تماس باشید.